سلام. احوال شریف خوبه؟ آقا این شیخ فری گیج و گول بدجوری به دست و پا افتاده. یعنی اوضاع و احوال انفجاری طوری بهش فشار آورده که اصلا مونده چه خاکی تو عمامش بریزه. همش در حال فک جنبونی و خالی بندی های اعتدالیه. یک کاره بلند شده رفته دانشگاه آزاد تا خوزعبلاتی به هم ببافه که تو بازار سید اسماعیل هم پیدا نمیشه. دانشگاه مرکز آزاداندیشی، استقلال و استدلال است. هیچ کس حق برخورد با شهروندان را خارج از چارچوب قانون ندارد. دخالت در دانشگاه ها باید به حداقل لازم برسد و این واقعیت را باور کنیم که ایران متعلق به همه ایرانیان جهان است. مارمولک عمامه داره میبینی چه ادا و اصولی در میاره. آخه مگه تا همون شیخ جنایتکاری نیستی که تو قضایای کوی دانشگاه واسه دانشجوها خط نشون میکشیدی؟ همین الان مگه این همه دانشجوی زندانی و محروم از تحصیل رو نمیبینی؟ آخه دانشگاه که جای این زغال فروشی ها نیست حسن سیاه. هنوز میتوان ادعا کرد که حوزه‌های علمیه در زمینه آزادی علمی و بحث آزاد از دانشگاه‌های ما جلوتر هستند و لازم است دانشگاه‌های ما نیز به لحاظ علمی در عین حفظ اخلاق و التزام به هویت دینی و ملی استقلال و آزادی داشته باشند. زفلشت، این هم از معنای آزادی در قاموس حاجی قمقمه. ته خط آزادی براش همون چیزیه که تو حوزه ها جریان داره. خب آره دیگه، جون به جونش کنی یه آخوند خمینی صفت بیشتر نیست. همه این حرفای صدمن یقازش درباره آزاداندیشی و این حرفا هم زرورقیه که میخواد بکشه رو بگیر و ببند. اگه این ناله های شیخ فری رو بذاری کنار روزه های علی گدا وضعیت روشن‌تر میشه. پس اون چه که مهمه این است که ما بدانیم دشمن آرام نمی نشینه. اگر خیال کنیم که دشمن آرام خواهد نشست، نه، دشمن تا اونجایی که بتوانه دشمنی خواهد کرد و نقشه خواهد ریخت و اقدام خواهد کرد. هم شیخ فری هم علی گدا جفتشون نگران نقشه های دشمنن. جفتشون از دشمنی میترسن که آروم نمیشینه. حالا سوژه نقشه های دشمن کیان؟ بله، طبق معمول دانشجوها و جوونا. شیخ فری رفت دانشگاه، علی گدا هم انگوش گذاشت رو جوونا. کارهای خدماتی و اقتصادی هم باید انجام بگیره. واقعا جوانها نباید بیکار بمونن. بیکاری منشأ فساده و مسائل مربوط به جوانها مسائل درجه یک. بفرمایید. اینم حزبلی فقیه هراسون نظام. ببینید چطوری داره از دست جوونا میلرزه. علی گدا و شیخ فری جفتشون یه درد دارن، اونم اسمش ترکیدن انبار باروته. منتها شیخ فری میگه سوپاپ اطمینان بزنیم، علی گدا میگه درشو کیپتر کنیم. ته خط جفتشون ول معطلن. ثانیه که صرف بشه کار تمومه. نه اثری از سوپاپ میمونه، نه در و نه دیگ و نه تدیگ.